الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امیدوارم لحظه لحظتون پر از خیر و برکت باشه. امروز هم در مورد خطای دیگری از خطاهای رایجی که در عبادات وجود داره صحبت خواهیم کرد. من هفته گذشته بحث زکات رو تموم کردم. امروز در مورد روزه صحبت خواهم کرد. روزه چه خطاهایی مرتکب می شوند روزه‌داران؟ خطاهایی که در ماه مبارک رمضان و در روزه اتفاق میفته کدوم ها هستند؟ از خطاهای رایجی که وجود داره این هست که اولا آماده نبودن برای روزه است. کسی میبینی آماده نمیشه تا لحظه های آخر یهو غافلگیر میشه که ماه مبارک رمضان اومده. انسان باید به پیشواز و به استقبال ماه مبارک رمضان بره. خیلی هستن که این کارو نمی کنند و اینقدر مشغول در دنیا و مسائل دیگه میشن یهو فکر میکنن که بله رمضان اومد و فردا باید روزه بگیرن. بین آمادگی روحی ندارند، آمادگی جسمی ندارند، آمادگی تو خونه ندارند، آمادگی از لحاظ تنظیم وقتشون در لحاظ کارشون از لحاظ فعالیتشون نیست و اون وقت است که مواجه میشن با روزه ماه مبارک رمضان که بیشتر وقتشون رو میگیره. از همین اول ماه خیلی از وقتشون صرف چیزهایی میشه، کارهایی میشه که میتونستن قبل از ماه مبارک رمضان انجام بدن، ولی وقتشون رو صرف این کارا میکنند چون آماده نبودن، بدون استعداد و آمادگی وارد رمضان شدن. ولی اگر خودشو آماده کرده بود برای این کار، یعنی از لحاظ موادی که لازم هست برای خونه بخره، خریدهایی که لازم هست رو بکنه، کارهایی رو که داره وقتگیری کارهاشو مرتب بکنه، اگر میدونه که تو این ماه نمیتونه کارش رو با روز جمع کنه مرخصی بگیره، کارش رو نیمه کار انجام بده، تایم کارش رو بندازه وقت شب که بتونه هم کارش رو انجام بده و هم روزه رو بگیره، همه اینها رو مرتب کنه. اگه کسی هست که بیماری خاصی داره به دکترش مراجعه کنه و با دکترش هماهنگ کنه که من در این ماه چگونه روزه بگیرم و راهنمایی‌های کافی رو برای اینکه وارد این ماه بشه بگیره، نه اینکه ناگهانی وارد ماه میشه اما هیچ آمادگی نگرفته، از لحاظ جسمی از لحاظ سلامتی و داروهاش هیچ تنظیمی نداره. ماه مبارک رمضان وارد میشه و ایشون هم به عذر و بهانه اینکه بیماره روزه نمیگیره، در حالی که اگر به دکترش مراجعه میکرد شاید جدولی براش میداد یا تایم داروهاش رو یه جوری تنظیم میکرد که بتونه روزش رو بگیره. این یکی از خطاهای بزرگی که انسان بدون آمادگی وارد بشه. صحابه پیامبر علیه السلام میگفتن که 6 ماه بعد رمضان رو دعا میکردند که خدا روزشون رو قبول کنه و 6 ماه قبل از ماه مبارک رمضان رو هم دعا میکردن که خدا کمکشون کنه که رمضان رو درک کنن، دریابند و روزه رمضان رو بگیرند، رمضان بعدی که داره میاد. یعنی چی؟ از لحاظ روحی این دعا رو میکردن. خود این دعا یعنی آماده شدن برای اینکه این ماه برسه. از لحاظ روحی داری دعاشو میکنی، مثل کسی که داره دعا میکنه که خدا فرزندی بهش بده، آمادگی روحیش رو داره، بلکه به اشتیاق فراوان داره میره به استقبالش. دعا کنه خداوند نعمت خاصی رو بهش بده. چگونه به استقبال اون خواهد رفت؟ این گونه هم باید حتما دعا کنه که به رمضان برسه و به استقبال رمضان بره. پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که ماه شعبان و شعبان می اومد، گفت که رجب و شعبان می اومد، دعا میکرد، میگفت که رجب و شعبان رو برکت درش بنداز خدایا و رمضان رو کمک کن که دریابیم. یعنی اینکه خود آماده بودن هست و پیامبر اکرم علیه السلام بیشترین روزه رو توی شعبان میگرفت. چرا؟ چون شعبان مقدمه دخول به ماه مبارک رمضان هست و بقیه کارها رو انجام دادن و خوشحال بودن، شاد بودن به اومدن این عبادت، زمینه روحی رو فراهم میکنه که انسان به درستی و به خوبی روزه این ماه رو بگیره. نکته دیگری که وجود داره در آماده شدن برای این ماه این هست که مشغله هایی که وقت تو رو میبره رو تا حد امکانی که وجود داره کنار بذاری تا بتونی از روزت لذت ببری و در عین حال هم بتونی شبها رو عبادت کنی و
عباداتی که در شب وجود داره رو از دست ندی، نه روزه رمضان رو خسارت کنی و نه قیام شبهاش رو. این آمادگی باعث میشه این کمک بزرگ رو بکنه. اما اونایی که بدون آمادگی وارد میشن، که خیلی از مردم هستند وارد میشن بدون آمادگی، میان غافلگیر شده و به خاطر همین تا نصفه رمضان رو فقط مصرف کارایی میکنند که واقعا میتونستند قبل از ورود رمضان هم انجام بدن. کسایی که خریداشون رو نکردن یا خریدایی که مثلا قراره برای ماه رمضان انجام بدن انجام نشده و 15 به بعد هم خریدهای عیدشون رو نکردن، پس عمرشون رو در این وسط ضایع کردن. یه عمری رو صرف بازار رفتن برای خوردن و افطاری و سحری میکنن، یه عمری رو هم صرف خرید لباس و پوشاک عید میکنند و برای عید آماده میشن. پس این وسط وقت ضایع کردن، عمر ضایع کردن، در حالی که به خداوند تشویق میکنه به این که ما لحظه لحظه این ماه رو غنیمت بشماریم. پیامبر اکرم علیه السلام میفرماید هر روز خداوند عده‌ای رو از آتش جهنم آزاد میکنه و این مال کسانی که دعاشون مستجابه. یا میفرماید هر روز دعای مستجاب است از بندگان مؤمن. ما هدف همه رو ضایع میکنیم، در جنگ و دعوای اینیم که این یا پوشاک یا خوراک یا سحری یا افطاری به جای اینکه مشغول به عبادت باشیم، چون کارا رو انجام ندادیم. پس بنابراین انسان همه کاراش رو انجام بده به این ترتیب. حتی تنظیم کردن اوقات خودتون با صاحب کارتون، با دانشگاهتون، با بیمارستانتون، با مدرسهتون، همه اینها رو وقتی تنظیم کنید، کارهای واجبتون رو انجام بدید قبل از رسیدن ماه مبارک رمضان و این گونه آماده میشید برای این ماه. این انتظار عبادت کشیدن خودش یک عبادت و اجر فراوان داره که منتظر اومدن یک موسم عبادی هستید. انتظار عبادت کشیدن عبادت از خودش. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود لا یزال الرجل فی الصلاة منتظر الصلاة، او کما قال علیه السلام. فرمود انسانی که در انتظار نماز نشسته است در نماز است. یعنی اون لحظه ای که شما وارد مسجد میشید و منتظر نمازید، اون عبادت، اون خودش به اجر نماز داره، مانند نماز اجر میگیری در اون. یا کسی که خانمی که تو خونه هست و منتظر وضو گرفته و نشسته منتظر نمازه، یا هرچی، همین که در دلت این انتظار رو داری خودش یک عبادته. روزم همچنینه، زکاتم همچنینه، حجم همچنینه. همه عبادات، حتی انتظار فرج کشیدن، این که منتظر باشی خداوند فرجی رو بفرسته، این خودش عبادته. اینها همه عبادتن، بدون اینکه هیچ کاری کرده باشی خداوند به تو اجر میده. پس آماده بودن برای روزه یکی از عبادات بسیار مهمه و یکی از قضایای مهمیه که خیلی از مسلمانان در این غافلند و آمادگی برای اومدن رمضان رو نادیده میگیرن و به استقبال روزه نمیرن، به استقبال روزه رمضان نمیرن. این یکی از خطاهای رایج باید تصحیح بشه و خودمون رو آماده کنیم. موضوع دوم این که احکام روزه رو، چیز خیلی سختی نیست، احکام روزه رو میشه در چند صفحه تموم کرد. یک کتابی رو شما اگر بخونید در مورد چه چیزای روزه رو باطل میکنه، چه چیزای روزه رو باطل نمیکنه. از خطاهای رایجم این هست که نمیریم دنبال این که این احکام شرعی رو یاد بگیریم. نیازی به این نباشه که دیگه بعداً توی شک و تردید بیفتیم. تمام سوالاتی که وجود داره میتونه در یک کتابچه کوچیکی اون رو گنجوند و وجود داره. در امروز هم شکر خدا با وسیله این مواقع تواصل اجتماعی میبینی کتابچه های زیادی رو میتونید شما تهیه کنید و یک کتابچه کوچیکی رو شاید در 10-12 صفحه همه احکام روزه رو برای شما میگه، در حد اینکه عوام فهم باشه و برای شما قابل فهم باشه. بله کتاب‌های دیگری هست که تخصصی، اونایی که دارن رشته فقه میخونن میرن میخونن، ولی نیاز اون برای اونها درسته، ولی برای عموم مردم آگاهی یافتن از این که چه چیزای روزه رو باطل میکنه و چه چیزای باطل نمیکنه، اینها رو باید یاد بگیریم. راه‌های استفاده کردن از روزه ماه مبارک رمضان رو هم باید یاد گرفت. پس از خطاهای رایجه که انسان وارد یه عبادتی بشه اما احکام اون رو ندونه. خیلی در اشتباه هستیم اگر وارد یه عبادتی میشیم اما وقت نمیگذاریم برای اینکه این عبادت رو بدونیم چه چیزایی باطلش میکنه، چه چیزایی باطلش نمیکنه، چگونه ثوابمون بیشتر میشه و چگونه ثوابمون کمتر میشه. این هم خطا هست که
انسان اون رو یاد نگیره. و حضرت عمر وقتی کسی که میرفت به بازار و مشغول خرید و فروش میشد بهش دستور میداد، میگفت که باید بری اولا فقه معاملات رو یاد بگیری، باید یاد بگیری که چه خریدی حلاله، کدوم خرید حرامه، باید کدوم معاملات رو انجام بدی، شیوه کسب چیه، کسب های حرام رو یاد میگرفت، کسب های حلال رو هم یاد میگرفت. میدونید که کدوم کسب حرامه و کدوم حلاله و اون وقت بود که تحری حلال میکرد. در مورد روزه هم باید یاد بگیری که چه چیزی باطل میکنه روزه رو، چی باطل نمیکنه و خیلی راحت اینها رو یاد میگیری در کتابچه کوچیکی که اگر وقتی که شما میذارید با موبایلتون ور میرید، به جای اینکه مشغول نگاه کردن به فیلم های بی ارزشی که هیچ وقت ارزشی برای شما نداره و عمرتون رو ضایع میکنه، همون موبایلتون رو استفاده کنید برای اینکه یاد بگیرید که چگونه چه چیزی باطل میکنه روزه رو و چه چیزهایی باطل نمیکنه. و همچنین یاد گرفتن اینکه چگونه از رمضان استفاده کنید، چگونه عبادات رو انجام بدید و چه عباداتی رو انجام بدید و احیا کردن لحظه لحظه این اوقات به کارهای خوب است. و این دو تا موضوع سومی که وجود داره بحث این هست که دل مشغول نبودن به دیگران. این یکی از چیزهایی است که اجر و ثواب روزه آدمی و همه عبادات رو از بین میبره. و پیامبر اکرم علیه السلام فرمود، برحذر داد، گفت که از حالقه برحذر باشید. گفتن حالقه چیه یا رسول الله علیه السلام؟ فرمود که حالقه اونیه که دین رو میتراش و از بیخ میزند، دین آدمی رو از بیخ میزنه. کلمه حالقه از حلقه، حلق یعنی تراشیدن. و پیامبر فرمود گناهانی هستند مانند تیغ. چطوری تیغ یک مو رو میتراشه، کسی میزنه سرش رو یا موهای بدنش رو میزنه با تیغ که از بیخ در میاره، صاف میکنه و هیچی از اثر مو نمیگذاره. بعضی گناهان هم حالقه هستند، اما مو رو که نمیزنن. این گناه ها به جای زدن مو حسنات و عبادات و اعمال نیک آدم رو از بیخ میکنه و هیچ اثری برای انسان نمیگذاره ازش و ثوابی هم که داره از دست میده. از جمله اونها این هست که حالقه، یکی از اونها حقد و حسد و کینه و بغض انسان مؤمنه. اینکه حقد و حسد و کینه و بغض باعث میشه که دین آدم رو از بین میبره، دین انسان رو از بین میبره. و پیامبر اکرم علیه السلام در حدیث دیگری فرمود به اندازه‌ای که کینه و حقد مسلمان، حسد و کینه و همچنین حب دنیا باعث میشه دین انسان رو خطر بیندازه، دین انسان رو از 2 گرگ درنده‌ای که حمله ور بشن به گله گوسفند، اون گناهان بیشتر از این 2 گرگ از اعمال انسان میبرن. اون گرگ وقتی که 2 گرگ گرسنه درنده وارد یک گله بدون چوپان بشن، چقدر گوسفند رو میدرن؟ چند تا گوسفند رو از بین خواهند برد. این گونه اون گناهانی که عرض کردم، یکی بخل، یکی کینه، بیشترین ضرر و ضربه رو به دین انسان میزنه و دین انسان رو از ریشه میتراشه. پس باید مواظب بود که وارد روزه که میشیم، اولین کاری که میکنیم، مهمترین کاری که میکنی این هست که دلت رو صاف کن از اینکه کینه مؤمنی رو داشته باشی، از اینکه حقدش رو داشته باشی، از اینکه حسد داشته باشی. اینا رو کنار بذار. موسم عبادت موسمیه که با آمادگی کامل وارد این عبادت بشی و اینها رو از دلت دور کنی و راحت و خیلی با دلی صاف و دلی پاک وارد عبادت بشید. بیشترین ضررهایی که ما میکنیم، بیشترین زیانهایی که ما میبریم این هست که دلمون رو به مردمان مشغول کنیم. حالا فرقی نمیکنه به اون کسی که به ما ضرر زده یا به اون کسی که خداوند نعمتی بهش داده و ما داریم حسادتش رو میکنیم. مشغول بودن به دیگران و مشغول بودن به گذشته بیشترین آسیب رو به روان آدم، به درون انسان و همچنین به عبادتش میزنند. هم عبادتش رو از ریشه میکنند و همین که آیندهش رو خراب میکنند، هم گذشتهش رو باطل میکنند. عبادت کرده، خیلی هم عبادت کرده، اما به خاطر اینکه دلش مشغول به دیگرانه
یا حسادتشون رو میکنه یا کینشون رو داره، ارزش و اجر عبادتش رو از دست میده. چرا؟ چون وارد غیبت میشه بعدش. وقتی کینش رو داری غیبتش هم میکنی، وقتی که کینش رو داری آرزوی بدی براش میکنی، وقتی که کینش رو داری حسادتش رو میکنی. همه اینا باعث میشه که عبادت رو از بین ببره و ضرر و زیان کنی. از طرف دیگه وقتی که دل شما مشغول به دیگرانه، مشغول به گذشته، کسی حرف بدی بهت زده یا در مورد اونا مشغول اونایی، آیا چه کار کردن، چه کار میکنن، پیشرفت کردن، پیشرفت نکردن، حالا اونا پولشون از من بیشتره یا اینکه اونا از من موفق ترن. وقتی که به اونها فکر میکنی و همه زندگیت رو صرف اونا میکنی، خیالت داری نماز میخونی تو خیالت در فکر اونایی، داری قرآن میخونی تو ذکرت داری در خیالت فکر اونایی، اینا همه باعث میشه که هیچ آدمی ارزش این رو نداره، چه دوست باشه چه دشمن، که شما بهترین لحظه هاتون رو به اونها بگذرونید، مگر اینکه به خیر و صلاح دیگران فکر کنی، اونم در حدی که خیر و صلاح خودت رو، خیر و صلاح خودت و فرزندانت رو ازت نگیره. پس بنابراین مواظب باید بود، آماده باید بشیم برای اینکه وقتی که میریم به استقبال رمضان دلمون رو از کینه و کدورت و حقد و حسد دیگران کلا کنار بزنیم و آماده بشیم از لحاظ روحی برای این عبادت. اما اگر با همین وضعیتی که وجود داره، دلی که پر از کینه هست، دلی که پر از حسده، دلی که پر از بغض دیگرانه، وارد عبادت میشیم، در واقع لذتی از این عبادت نمیبریم، چون دلمون به چیزی دیگه مشغوله. باید دل مشغولی ها رو کنار بذارید و تغییری رو در زندگی خودتون ایجاد کنید. این ماه میاد برای ایجاد یک تغییر خوب و این تغییر خوب رو از اونجایی شروع کنید که دیگه با کسی بد نباشید، به بدی به کسی فکر نکنید و به فکر این عبادتتون و بقیه عبادتتون باشید. در هفته آینده هم باز خواهم گفت که خطاهای رایجی که در عبادت روزه وجود داره رو صحبت خواهم کرد. تا هفته دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.